در کنار اساطیر سومر و بابل ما حتما باید نگاهی هم به اساطیر منطقه شام و کنعان باستان بندازیم، برای اینکه الان دیگه میدونیم که این اساطیر در کنار هم تشکیل دهنده مجموعه یعنی که بعداً میشه رفرنس نوشته شدن کتاب مقدس و به طور کلی در واقع محل اقتباس داستانهای ادیان ابراهیمیان. این اساطیر که توی بحث گیلگمش که با هم خوندیمش یا توی انومعلیش ندیدیم که مثلا داستان طوفان اولین بار توی تورات نیومده، هم داستان نوح، و بعد نمیدونم بعداً میبینیم که داستان ابراهیم، داستان ایوب، اینا همه رفرنس هایی داشته که از اونها اقتباس شده و در اون کتاب ها جمع آوری شده. برای همین امروز تو این اپیزود که به طور کلی میتونیم اسمشو بذاریم مقدمه خوانش و تفسیر چرخه بعل، اول کاری که میکنم به تعبیر دوست عزیزمون در کامنت های اپیزود قبل یه زوم اوت میکنم و تمرکز از روی کنعان بر میدارم، برای اینکه میدونیم ما اگر بخوایم راجع به اساطیر اون منطقه صحبت بکنیم محدود به کنعان نیستیم و کل اون منطقه در واقع شمال سوریه تا مرز مصر رو این اساطیر در بر میگیرن. به طور کلی میتونیم بهشون بگیم اساطیر شام و کنعان باستان، یا به تعبیر اسناد همون موقع منطقه ابرنهر. ابرنهر به معنی ورای رودخونه که منظور از رودخونه هم فراته، به دلیل اینکه خب این منطقه میشه بعد از آن سوی رودخونه فرات قرار میگیره در مقایسه با اون جغرافیا. آره، من یه نقشه خیلی مختصر چند دقیقه از پراکندگی این اساطیر خدمتتون میدم، بعد میریم سراغ اینکه خود مجموعه بعل رو داستانش یکم با هم چکش بزنیم، داستان خود الواح، اینکه چه ترکیبی داره، چرا شیشتایی شده، کی کاتبش بوده، و بعد در پایان این اپیزود هم در واقع میزانسن شروع داستان چرخه بعل رو که به نظر خودم خیلی جذابه و خیلی هم به لحاظ دراماتیک، هم به لحاظ جامعه شناسی و هم به لحاظ در واقع حتی میتونم بگم مباحث مربوط به نویسندگی و داستان نویسی خیلی حرف برای گفتن داره، خیلی نکته داره و با این اپیزود رو به پایان میبرم و بعد از اپیزود بعدی مستقیما دیگه خوانش خود لوح اول رو شروع میکنیم. این در واقع مشابه اون کاری است که با اپیزود مقدمه گیلگمش کردم دیگه، یعنی داستان خود الواح، داستان خود اثر و اینکه چرا این اثر مهمه و ما باید بخونیمش. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از محفل ققنوسه که تقدیم حضورتون میشه، مجموعه‌ای که درباره اسطوره و دین صحبت میکنه. خب اگر تصویری دارید دنبال میکنید، نقشه رو روی تصویر دارید و ما میتونیم سفرمون رو شروع بکنیم. ما اینجا کار داریم با این منطقه، این همطور که میبینید از شمال سوریه تا اینجا مرز مصر. عرضم به حضورتون که در زون شمالی ما اینجا شهر حلب برامون خیلی مهمه. چرا مهمه؟ برای که اینجا واتیکان خدای رعد و برق و طوفانه، یعنی همون بعل که به اسم هدوه، ولی میدونیم بعدن که لقبش یعنی بعل میاد جای اسمشو میگیره. که اینجا در واقع تو این زون، توی این منطقه، شاه مطلقی که وجود داره بیشترین قدرت در اختیار همین بعله که شاه مطلق توده هاست و تضمین کننده حیات کشاورزیه. این ارتباطش با کشاورزی برای ما خیلی مهمه. منطقه دیگه که یا جای دیگه که خیلی برای ما مهمه، اینجا شما میبینید توی مرز سوریه و ترکیه است و یک کوهیه که کنار دریا هم قرار داره. برای چی برای ما حائز اهمیته؟ برای اینکه این کوه نقش المپ رو داره. میشه گفت میشه بهش بگیم المپ اساطیر شام، که توی پیرنگ داستان بعل
این کوه جاییه که کاخ بعل روش ساخته میشه و محور کیهانی اینجا به دلیل جغرافی خاصی که داره میبینیم هم دریا هست و هم کوه که از آسمون و زمین و این ورم به خشکی و اونورم دریا و اینا. در واقع اینجا مکان فرود آمدن صاعقه های بعل توی این منطقه که ما یه اسطوره میشه گفت دوقلو هم داریم، اسطوره هوری و هتیه که معروفه به، یعنی اسمش هست اولیکومی، که نگاه میکنیم بعداً دقیق تر بهش که چه شباهتایی داره چه تفاوتایی. خیلی شبیه این داستانه توی متون هوری و هتی که اونجا اسم این کوه حزیه و اونجا میبینیمش. بعد میایم سراغ زون ساحلی و مرکزی. توی زون ساحلی و مرکزی که اینجا زوم میکنم ببینیمش، شهر بسیار بسیار مهم اوگاریت رو داریم اینجا. توی شهر اوگاریت که اینجا جاییه که پایتخت اداری و بازرگانی اون منطقه رو ما میبینیم، کل اون منطقه، و خدای اصلی ساکن این شهره، یعنی مأوای اینجا که در واقع خدای پیر و پدرسالار پانتئون به حساب میاد و اینجا جاییه که تجارت مرکزش اینجاست، فرهنگ مرکزش اینجاست و اون کتابت ها و نوشتن ها و بر لوح ثبت کردن ها همش اینجا داره اتفاق میفته و بعل هم اینجا در این شهر، اساسا در کاوش های این شهره که پیدا میشه که میبینیم نزدیک لاذقیه امروزیه که الان در سوریه میبینیمش. و بعد این تیکه شامل لبنان باستان، یعنی شهرهای سور، سیدا، جبیل، اینا شهرهایی که علامتاشو میبینین اینجا مشخص کردم. این نوار ساحلیه که اینجا چرا برای ما اهمیت داره؟ اینجا دولت شهرهای بندری در واقع محل سکونت خدای دریا، یعنی یم، ایزد دریا و رودها، و عشیره، ملکه مادر و الهه آب‌ها که مال این منطقه است که می‌بینید منطقه کاملا ساحلیه. در نتیجه خدایگانش هم خدایگان مربوط به آب و اینها. و بعد میریم سمت زون جنوبی و زون داخلیش در واقع که میریم سمت دره اردن و کرانه باختری و مناطق تپه‌ای منتهی به صحرای سینا. اینجا صحرا دیدین دیگه، از بالا اومدیم، از اینجا اومدیم میریم سمت صحرای سینا که اینجاست. توی صحرای سینا اینجا کی ساکنه؟ اینجا به خاطر منطقه خشک آب و هوایی و به خاطر بادهای داغی که اونجا هست، تصور بر این بوده که خدای موت اونجا زندگی میکرده، در واقع قلمرو موته که بعداً میبینیمشون. و بعد یکی دیگه از کسایی که دیگه اینجا داره زندگی میکنه، یعنی مربوط به این منطقه، اینوبب، مخفیگاه انات که خواهر بعله که توی داستان باز میبینیم که اونم توی همین دشت ها و غارهای صخره‌ای داخلی کنعان ساکنه. و یه منطقه هم داره این ور که منطقه در واقع ماوراءالبحاره که میاد سمت آن سوی دریاها که میره سمت اینجا، میره سمت قبرس و مصر و فلان و اینا. از این منطقه اسم گذاری میشه این مناطق که اینا در واقع مناطق خارج از خاک شامن، اما همچنان در لایه اساطیری تحت این اساطیر میتونیم طبقه بندیشون بکنیم. چرا اهمیت دارن؟ برای اینکه اینجا مأوای دوردست کوثر و حسیسه که خدای معمار و جادوگرن که توی داستان میبینیمشون و اینا کسایی هستن که کاخ بعل رو میسازن. به لحاظ تاریخی و اجتماعی و جغرافی هم این منطقه اهمیت داره، به خاطر اینکه اساساً صنعت متالورژی و طلاکاری و فلزکاری و اینا توی عصر برنز اینا از مصر و از این سمت کلاً وارد میشه. به خاطر همین تصور اینه که خب اینا خدایگانشون هم اونجا زندگی میکنن دیگه. این در واقع کلیت ماجرا در
بحث پراکندگی های ما در این منطقه. این بخش اول این اپیزود خدمت شما تا بریم سراغ بخش بعدی. خب حالا میریم راجع به خود اثر بعل صحبت میکنیم، یعنی خاستگاه جغرافیایی، کشفش، بستر تاریخی نوشته شدنش و اینکه اصلا چجوریه داستانش. خیلی خلاصه و بدون مقدمه و تیتروار بخوام بگم، بر روی 6 لوح بزرگ ضخیم و چند ستونی مکتوب شده، یعنی هر لوح چند تا ستون پشت و رو داره. در جریان حفاری‌های باستانشناسی فرانسوی‌ها در محوطه رأس الشمره یا اوگاریت که دیدیمش الان تو نقشه با هم در منطقه ساحلی سوریه، اونجا سال 1929 میلادی پیدا میشه و از دل خاک بیرون میاد. برای اولین بار اصلا بشر میفهمه که هم چیزی وجود داشته. که دوره نگارش این متن هم برمیگرده به اواخر عصر مفرق، یعنی حدود سال 1300 تا 1350 پیش از میلاد، توسط کاتب دربار یعنی ایلی مالکو این ثبت این اثر اتفاق میفته. بعل میشه گفت که سومین اسطوره مفصل، حالا اگه تکلوهای سومریا رو در نظر نگیریم، سومین اسطوره مفصل دراماتیک ادامه دار چند لوحیه که ما میریم سراغش. البته سومریا هم انصافا خیلی دراماتیک بودن، ولی منظور این که یه مجموعه مفصلی باشه. تو این کانال و تو این مجموعه محفل ققنوس سومیه دیگه، یعنی اول گیلگمش بود، بعد انومالیش بود، حالا چرخه بعد. برای همین احساس کردم شاید بد نباشه که اینا رو به نسبت زمانی هم به لحاظ نگارش هم به لحاظ پیدا شدن یه مقایسه ریزی با هم بکنیم. برای خود من جالبه، یعنی به شفاف شدن ذهنم خیلی کمک میکنه این کار. حماسه گیلگمش یه نسخه سومری داره، اگه یادتون باشه راجبش صحبت کردیم که این 2100 پیش از میلاد ثبت شده که خیلی کاملا به ما نرسیده و یه سری الواح پراکندش دستمون رسیده یا تا الان پیدا شده. یه نسخه استاندارد بابلی داره که در واقع نسخه اصلیه که ما بهش ارجاع میدیم و اون متنی که با هم خوندیم و اینا هم بیشتر از رو این نسخه ترجمه شده بود، هرچند که اون یه مجموعه کاملی جمع کرده بود دیگه. که این نسخه استاندارد بابلی 1200 پیش از میلاد نوشته شده. که پیدا میشه سال 1853 میلادی در نینوا که خب داستانش حالا مفصل هست و میتونید اگه دوست دارید یا دنبال نکردید برید اونجا ببینید، توی مقدمه گیلگمش راجبش صحبت کرد. پس میتونیم بگیم که گیلگمش هم در نگارش و هم در کشف از هر دوتای اونها جلوتره. اما میشه گفت که انومالیش و چرخه بعل به لحاظ اتمسفر تمدنی فرزندان یک عصرن. هر دوتاشون متعلقن به عصر مفرق پسین. انومالیش بابلی کمی زودتر یا همزمان با بعل به ثبات متنی رسیده و ما اینو میدونیم که ایلی مالکو که حالا راجبش صحبت میکنیم این ساختار 6 لوحی رو که برای بعل استفاده کرده میشناخته و آگاهانه میاد استفادهش میکنه. پس میتونیم یه کوچولو بگیم که انومالیش بابلی یکم زودتر بوده و ایلی مالکو این ساختار رو از روی اون برداشته. که حالا راجع به این 6 لوحی بودنه یکم قبلا صحبت کردیم، یکمی هم الان صحبت میکنیم، ولی راجع به این عدد 6 یه اپیزود جداگونه خواهم ساخت. بسیار به نظر خودم میاد اپیزود جذابی میشه به دلیل اینکه اصلا ساختار شمارش رو میخوام بررسی بکنم و اینکه چرا این عدد 6 اینقدر عدد مهمیه. ما این سه اثر رو از منظر کاتب هم میتونیم یه مقایسه‌ای بکنیم. در مورد انومالیش تنها چیزی که میدونیم اینه که کاهنان یا کاتبان معبد ازاگیل جمع شدن نوشتنش. در مورد گیلگمش نسخه سومریش که هیچی، نسخه بابلیش رو اما منسوب میدونیم، هم نسخه که در واقع نسخه بابلی استاندارد که به زبان اکدیه منسوب میدونیم به یک کاتبی به نام سینلقیونینی
که این اومده جمع‌آوری کرده و اینجوری به این شکلی که الان هست درش آورده، مرتبش کرده و یه بازنویسی کرده. منسوب میدونیم، مطمئن نیستیم. اما چیزی که میدونیم اینه که اون کاتب فقط کاتب دربار نیست. میدونیم که جادوگرم هست، میدونیم که پیشگو هم هست. اما در مورد کاتب اثر بعل خیلی بیشتر و دقیق‌تر میدونیم که خب تکرار میکنم در اواخر عصر برنز، یعنی حدود قرن 14 پیش از میلاد، 1300 تا 1350 پیش از میلاد، یک کاتبی به نام ایلی مالکو که اسمش اومد بالاتر، که کاتب اعظم و جادوگر درباره، این کسیه که این اثر رو ثبت کرده. چرا اینقدر مطمئنیم؟ از کجا میدونیم با این اطمینان که ایلی مالکو کاتب بعل؟ یه سنتی وجود داشته به نام کلوفون نویسی در جهان باستان. کلوفون نویسی عبارت است از یادداشت یا شناسنامه‌ای که کاتبان در انتهای الواح، حالا حاشیه‌اش یا پشت لوح، اینا حک میکردن، امضا میکردن. ایلی مالکو هم امضای خودش رو به شکل بسیار شیک و فاخر و خیلی بوروکراتیک در انتهای لوح‌های این چرخه بعل حک کرده، به خصوص توی لوح ششم و البته توی حماسه کرت هم امضای این آدم هست و ما میدونیم کاتب اون حماسه هم همین آدمه. ولی خیلی جالبه که اون چیزی که این ایلی مالکو خودش رو باهاش معرفی میکنه و امضا میکنه فقط اسمش نیست، القاب و عناوین رسمیش هم در جای مختلف تو امضاهاش میاره. برای همین ما اطلاعات خوبی داریم راجبش که این آدم کی بوده، چیکاره بوده و اینا. بر اساس همین کدهایی که از این کلوفون ها ما به دست آوردیم، حالا ما که نه، اونا به دست آوردن، این ایلی مالکو فقط یه کاتب معمولی ساده‌ای که بشینه فقط بنویسه نبوده. این خودش اساساً یه آدم الیت سیاسی اون دوره است. نه تنها الیت سیاسیه، الیت سیاسی مذهبیه. در واقع الیت سیاسی مذهبی تراز اولیه در دربار اوگاریت. و حالا ببینیم خودش رو چجوری معرفی میکنه. خیلی جالبه القابی که برای خودش میاره. یه جا خودش رو سافیر معرفی میکنه. سافیر به معنی کاتب. صفر، میدونید که مثلا میگیم صفر پیدایش، صفر تصنیه، اینا صفر با سین به معنی کتابه. واسه کسی که خودش رو سافیر معرفی میکنه یعنی کتابگر در واقع. لقب عجیبتری برای خودش مینویسه به نام معنی. خودش رو معنی معرفی میکنه. معنی دقیقاً با اعراب‌گذاری همون معنی، یعنی هم معنی با اعراب‌گذاری مختلف معنی میشه معنی. به چه معنی معنی؟ به معنی غیبگو، افسونگر یا کاهن جادوگر. این حالا ترجمه هایی که بعداً برای این معنی پیدا شده. اینجا مثلا کسی که معنی گذاره، مثلا یعنی کسی که با معنی سر و کار داره، میشه گفت مشاور فرهنگی، مشاور معنوی چیزه که حالا هم باید غیبگویی کنه، هم باید افسون کنه و حالا خیلی بامزه است. یعنی علاوه بر مکتوب کردن بوروکراتیک دربار، هم باید طالع‌بینی بکنه و یه کار خیلی باحال دیگه اینا دارن که اون آقای سینلقیونینی هم دقیقاً به لحاظ شغلی همرده همین آدم هست دیگه، برای همین اینجا آوردمش و مقایسه کردم. یه کار خیلی باحال دارن، باید دفع کننده باید طلسم‌های دفع کننده زهرمار رو هم بدونن. یعنی زهرمار هم باید از دربار دور بکنن و خیلی کار جالبی. یه جای دیگه این آدم، همین آقای ایلی مالکو، خودش رو صراحتاً شاگرد یه شخصی میدونه به نام اتن پورلن، که این اتن پورلن کاهن اعظم معبد بعل و معبد ال در اوگاریت. و این چی به ما نشون میده؟ ما نشون میده که ایلی مالکو انگار در مدرسه کاهنان آموزش دیده و دسترسی مستقیم داشته به قدیمی ترین متون و سنت های شفاهی پانتئون. یه اطلاعات دیگه که ما میدونیم راجع به این آقا اینه که اون خودش رو شعبانی هم معرفی میکرده و این در واقع شعبانی
به چه معنی؟ به معنی کسی که از روستایی به نام شعب در نزدیکی دولت شهر اوگاریت میاد. چرا برای ما این مهمه؟ توی خوانش داستان و اینها برای ما خیلی روشن‌تر میشه. بی خودی فقط قصدم اطلاعات جمع کردن اینجا نیست، یه کاری باش دارم. این که نشون میده که این آدم، یعنی اوگاریت، این آقای چی بود اسمش یادم رفت، پرید چرا یهو از ذهنم، آقای ایلی مالکو، این چیز نیست، اصالتاً مال شهر اوگاریت نیست. یعنی اصالتاً یکی از الیت های روستاهای پیرامونی بوده، همین روستای شعب، که به خاطر هوشش، به خاطر سوادش، به خاطر کارآمدیش وارد کار اداری میشه تو پایتخت. اینو میگم جلوتر چرا مهمه، این همین اپیزود میگم راجبش، ولی اینو حواستون باشه که این مال خود اون منطقه نیست، از جایی داره، یعنی از بیرون دربار میاد و کارو دست میگیره. یه جای دیگه هم که خب در واقع اسم خودش رو به عنوان کاتب نقمدو دوم معرفی میکنه و میگه و میدونه، حک میکنه و ما میدونیم که این الواح زیر نظر و با بودجه نقمدو دوم پادشاه اوگاریت نوشته میشه و مأموریتی بوده براش که اوگاریت، شاه اوگاریت بهش مأموریت داده تا چرخه بعل رو بیاد مکتوب بکنه. چرا؟ به خاطر اینکه بتونه اون پادشاه بتونه مشروعیت سیاسی دایناستی خودش رو، دایناستی معنی سلسله، مشروعیت سیاسی سلسله خودش، امپراتوری خودش رو بیاد در برابر امپراتوری‌های همسایه مثل هتیا و مصر بیاد ثابت کنه و بتونه تثبیت بکنه. یه نکته جالب دیگه که راجع به این اثر وجود داره و میشه خیلی مفصل و زیاد راجع بهش صحبت کرد که من طبعا این کار نمی کنم چون قطعا حوصله سربر میشه، میزان اختلاف نظریه که در مورد جنبه‌های مختلف این اثر وجود داره. تقریبا میتونم بگم تا اینجایی که من اومدم جلو پرچالش ترین مجموعی بود که بهش برخوردم و اینقدر راجع به همه چیش نظرهای خیلی مختلفی وجود داره و خیلی برام جالب بود. یعنی به لحاظ حالا پدیده اجتماعیش جذابیت داشت برای من، برای اینکه میشه گفت یه اثر کاملا لیبراله که هر کسی، هر دانشمندی، هر پژوهشگری بر اساس شواهدی که خودش داره و تحلیلایی که خودش داره اساساً یه خروجی ازش میاد بیرون راجع به این الواح. بخوام بگم یه کمشو، این که راجع به ترتیب الواح هنوز توافق 100% وجود نداره. راجع به نه تنها الواح بلکه ستونهایی که توی هر لوح وجود داره هم هنوز اختلاف نظر وجود داره خیلی زیاد. بعد راجع به اینکه این اثر اصلا چی هست، اینکه این صرفاً یه تقویم زراعیه یا نه یه متن سیاسیه برای تثبیت پادشاهی. ما اونجا موقعی که داشتیم راجع به کتابت این اثر صحبت میکردیم، حالا احتمالاً بر حسب چیزای دیگه سلیقه خودم این بود که بگم این متن احتمالاً یه متن با کارکرد سیاسیه، ولی خب شواهدی هم وجود داره که اینو میتونه رد بکنه کاملا. یعنی دانشمندانی هستن که روی این نظریه کار کردن که نه، این چرخه بل صرفاً یه تقویم زراعی و سالانه است و که حالا میبینیم بل هر سال تابستون میمیره بعد دوباره تو پای زنده میشه فلان. خیلی مشخص یه نمایش آیینیه و نه چیزی بیشتر. ولی خب یه دم معتقدن که این یه متن سیاسیه که منم خب اساساً مشخصه دیگه، یعنی این گرایشم به این سمت و سوه. و این آقای اسمیتی که رفرنس اصلی منم هست برای این لوح، یه بحثی رو مطرح میکنه که میگه آقا بیشتر پژوهشگرای اولیه‌ای که روی الواح بل کار میکردن در واقع اینا دانشمندان الهیات عهد عتیقن، یعنی تورات شناس بودن و اونا بحثشونی نبود که برن اوگاریت شروع کنن سرچ کردن و جستجو کردن تا اصلا فرهنگ شام رو، فرهنگ اون منطقه رو اونجوری که هست بخوان بشناسن و به بقیه بشناسونن. اینا در واقع اومده بودن یه سری کد پیدا بکنن که کمک کنه بهشون برای اینکه
در واقع عبری تورات رو بهتر بفهمن. اینا مسئلهشون اون بوده اساسا. در نتیجه هم مثلا اصراری دارن سر این که بعل به ال حمله میکنه، اختش میکنه، از پادشاهی عزلش میکنه، برای که خب مشخصا میخوان اینو نشون بدن که خدای کنعانیان خدای در و داغونی بوده، نمیدونم وحشی بوده، پدرکشی داشته، اینا، تا بتونن یه خدایی رو بعدن خودشون علم بکنن و اونو یه خدای خوبی جلوه بدن. در نتیجه مجبورن، یعنی باید این کارو بکنن دیگه، باید خدای قبلی رو بزنن نابودش بکنن، کاری که هر بعدی با قبلی میکنه دیگه. و خب یه آدمایی مثل اسمیت و مالن و اینا که نگاه ایدئولوژیک ندارن به قضیه، نه خب خیلی تلاش میکنن که این نگاه رو پاک بکنن، یه خورده زبان شناسانه به قضیه نگاه بکنن، مواردی رو مثلا اثبات بکنن، رد بکنن. آقا اینجوری نیست که اینا هر چی دلشون خواسته به نفع خودشون راجع به این اثر گفتن و رفتن. یا مثلا برای اینکه نشون بدن این اثر یه اثر بی‌ارزش و یلخی و به قول جنوبی‌ها شرتکیه و بعدن اثرهای بعدی که اومده فاخره، نمیدونم اونا رو باید بهش توجه بکنیم و این اصلا هیچ ارزشی نداره و اینها. بحثشون مثلا این بوده که این یه اثر واحد درست حسابی سر و تهداری نبوده، این یه مجموعه چلتیکه‌ای از افسانه ها و قصه های عامه پسند و مردمی و اینا که اینا نشستن جمع کردن، سر هم بندی کردن، چسبوندن به هم. که خب مثلا اسمیت و اینا کسایی که روی این اثر خیلی مفصل کار کردن دارن میگن نه بابا، این سبک داره، سبک و سیاق داره. این آقای ایلی مالکو واقعا ادیبی بوده، با آدم با سوادیه، شاگرد اون کاهنه، نمیدونم فلان فلان فلانه، و در نتیجه این اثر سر و تهدار ادبی، استعاره داره، نمیدونم ساختار داره و یا مثلا یه چالش دیگه‌ای که وجود داره اینه که آیا این چرخه بعل، این اثری که ما باش مواجهیم، یه اسطوره آفرینشه، میتونیم بگیم اسطوره آفرینش شامی یا اسطوره آفرینش مثلا ابرنهریه، به خاطر اینکه خیلی‌ها معتقدن که این نبرد بعل با یم اساساً مثل همون نبرد مردوک با تیامت دیگه، یا بعدن یهوه با لویاتان توی تورات اصلا میگه همینه ساختارش، که میگه شکست دادن دریا پیش شرط نظم بخشی به جهان، خلقت ثبات و بیرون کشیدن خشکی از دل آبهای ازلیه. در نتیجه کاخ بعل بر فراز همین کوه صفون همون مرکز کائنات و شروع خلقته. یه دی میگن نه، همچین چیزی نیست، صرفاً اسطوره پادشاهی و ثبات اقلیمی، اسطوره آفرینش نیست. جهان و زمین رو اینجا داریم میبینیم، جهان و زمین اینا پیش از نبرد بعل کاملا خلق شده و ال داره اونجا حکومت میکنه. یعنی اینجوری نیست که بره و حکومت رو به دست بیاره تازه همه چی رو بخواد علم بکنه و اینا. و در واقع میبینیم که چالش اصلی متن آفرینش فیزیکی جهان نیست، در واقع سر بحران جانشینی و مشروعیت حقوقی قصر و اینا داره توی یک نظام ملوک و توایفی داره بحث میشه. یعنی بعل جهان رو خلق نمیکنه، دریا و خشکی رو مهار میکنه، نظم باروری و بوروکراسی باران دیم رو میاره روی زمین از پیش خلق شده فیکس میکنه. در نتیجه اینا بعضیا از پژوهشگران هم استدلال میکنن که نه، این اسطوره آفرینش نیست. خب همونطور که از این چالش ها برمیاد اینه که آدم های خیلی زیادی روی این الواح کار اساسی کردن، ولی خب چند نفر رو من اینجا دوست دارم اسمش رو ثبت بکنم توی این اپیزود. یکی کلود شفر که رهبر تیم حفاریه که منجر به کشف این الواح میشه، شارل ویرولو که نمیدونم اسمش رو درست تلفظ میکنم یا نه، رمزگشایی اولیه این الواح رو انجام میده، که همین الواحی که خب ما میدونیم یه بخش اصلیش توی موزه لوور پاریسه و یه بخش دیگهش هم تو موزه ملی دمشق توی سوریه داره نگهداری میشه. و از بین دانشمندان خیلی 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 زیادی که روی این متن کار کردن، من میخوام اشاره بکنم به مارک اسمیت
که خیلی مفصل کار کرده روی این الواح، به خصوص روی همین بعل، و اصلا یه کتاب مفصلی داره 2 جلدی، تقریبا 1000 صفحه است این دو جلد، که رفرنس اصلی منه برای خوانش و ترجمه این متن. و تمام این داستان چالش‌ها و اینکه کی چی گفته و کی چه تفسیری داره و کی چه نظری داره و اینا مفصل آقای مارک اسمیت توی کتابش آورده، و اگه خواستین میتونین بهش مراجعه بکنین و اون کتاب رو بخونین. حالا ترجمه که طبعا نشده، همین بخش اطلاعاتی که من دارم میدم، میگم 90% رو من از کتاب مارک اسمیت برداشتم و استفاده دارم میکنم. قرار شد که پایان این مقدمه یه خلاصه ای از کل داستان بگم خدمت شما و یه نگاهی بکنیم به میزانسن شروع ماجرا، شروع داستان. خلاصش اول بگم. داستان اینه که یعنی خدای پیر، اون خدای بزرگ، پنهانی میاد با یم، یعنی ایزد دریا، تبانی میکنه که پادشاهی رو بهش بده. یم یه سری قاصد باجگیرم میفرسته به مجمع خدایان که بیعت بگیره. خدایان همه مرعوب میشن، باش بیعت میکنن. بعل شورش میکنه. کوثر و حسیس 2 گرز جادویی برای بعل میسازن که بعل باهاشون میره و هجوم میبره به یم، کمرگاه دریا رو میشکنه و پادشاهی فیزیکی رو ازش میگیره. این پادشاهی میرسه به بعل. بعل با اینکه پیروز شده، اما چون غریبه سیستمه، بهش اجازه داشتن کاخ یا معبد رو نمیده و بدون کاخ هم پادشاهیش رسمیت حقوقی نداره. اینجاست که عنات خواهر بعل میاد وسط که میره رو تهدید نظامی میکنه اول، بعدم یه سری طلا و نقره و اینا بر میداره، میره سراغ عشیره، همسر ملکه مادر، تا واسطه بشه. به این ترتیبه که متقاعد میشه و مجوز صادر میکنه که بعل بره برای خودش کاخ بسازه، معبد بسازه، که اونجا کوثر براش یه کاخ خیلی بزرگی رو روی همین کوه صفون درست میکنه که اونجا یه پنجره رو به آسمان باز میشه و باران از اونجا نازل میشه. بعد از این موت، ایزد خشکسالی و جهان مردگان، سلطنت بعل رو انکار میکنه. بعل مرعوب قدرت موت میشه و قبل از حبوطش با یه ماده گاو جفتگیری میکنه، نسلش قطع نشه، و بعد خودش میره به کام موت. با مرگ بعل زمین دچار یه خشکسالی و قحطی میشه. اینجا دوباره عنات وارد داستان میشه، میره حمله میکنه به دنیای مردگان، موت رو اونجا سلاخی میکنه، آسیاب میکنه و توی مزارع میبره الک میکنه. بعد از این کار بعل دوباره زنده میشه و اینجا دیگه تعادل بین باران و خشکسالی تثبیت میشه و رسما پادشاهی ابدی بعل رو اونجا تنفیذ میکنه. این کلیت ماجرا و کلیت داستان. خب برسیم به بخش پایانی این اپیزود، یعنی بخش آغازین داستان، میزانسن شروع داستان و شیوه شروع روایتش. روایت اینجوری شروع میشه، داستان اینجوری شروع میشه که داره با یم صحبت میکنه. یعنی اولین صحنه که از این داستان ما میبینیم، یعنی میخونیم، اینه که و یم دارن صحبت میکنن. که پادشاه اصلیه داره یم رو لقب میده و پادشاهی رو داره بهش واگذار میکنه، داره جانشین خودش میکنتش. یم رو به عنوان فرزند خونی خودش اونو برمیگزینه به عنوان پادشاه و در این حال بهش میگه که باید بری ترتیب بعل رو هم بدی، چون بعل هم داره میاد که قدرت بگیره و قدرت دست بگیره و فلان اینا. همین میزانسن برام ایجاد سوال کرد که خب پس وقتی که داستان از اینجا شروع شده، یعنی وقتی که روایت از اینجا شروع شده، داره این کد رو به ما میده که داستان زودتر شروع شده. داستان این بوده که بعل امکانی به دست آورده که از خارج دربار، از خارج سیستم قدرت بگیره، رشد کنه و حالا به جایی برسه که اساساً دربار در هنگام تعیین جانشینی
هراس برش داره، ترس برش داره که جانشین جدید باید بره اول ترتیب بعل رو بده، بعد بتونه بشینه سر کار. اینجا به لحاظ میشه گفت حالا فرم شناسی، روایت شناسی، اون نکته‌ای که راجع به ایلی مالکو گفتم که این بچه خود اوگاریت و دربار نیست و بچه یکی از روستاهای اطراف به نام شعب، اینجا یکم کمک میکنه. حالا برای منی که این روایت خیلی برام، روایت شناسیش هم برام جالبه این مباحث، این که ما کاتبی رو داریم که خودش با شایسته سالاری از بیرون دربار تونسته موفق بشه بیاد و در دربار رشد بکنه، آموزش ببینه و پله های به قولن ترقی رو یکی یکی طی بکشه بیاد بالا تا بشه کاتب دربار. در نتیجه سازوکار چیزو میدونه، سازوکار این که از بیرون سیستم چجوری میشه اومد وارد شد و میدونه. در نتیجه این که بل بخواد از خارج سیستم بیاد و قدرت رو دست بگیره براش یه موضوع ناآشنایی نیست. این یه داستان و بعد سوال اساسی تری که برام ایجاد شد که در واقع همراستای با اصلا پروژه اصلی ما در محفل ققنوس، یعنی خوانش اسطوره تطبیقی با نگاه یا فیلتر جامعه شناسی، این بود که این آقای ایلی مالکو، این کاتب بزرگوار، مگه چی دیده که حالا چه خودش اگر به صرافت نوشتن این داستان افتاده و چه اگر پادشاهی کسی مجبورش کرده، چرا داستانش این شکلیه؟ چرا این شکلی شروع میشه؟ چرا یک دربار مضطربی رو داره توصیف میکنه که ترس داره از اینکه نیروی خارجی بیاد و قدرت رو از دستش بگیره؟ شبیه زواله اون چیزی که داره باش شروع میکنه. و بعد سعی کردم ببینم میتونم توضیح بدم که چرا همچین چیزیه، آیا شاهدی براش داریم، توضیحی براش داریم. بعدا دیدم بله، توی 3 لایه میشه بحث رو پیش برد. یکی بحث در واقع بوروکراسی کارآمدی در برابر اولیگارشی خویشاوندیه. اتفاقی که داره میفته، ما اساساً احساس انشقاق سیاسی رو داریم توی این متن. مشخصاً دربار ملتهب و مضطربی رو داریم میبینیم در همون شروع ماجرا. از یک طرف ال رو داریم با یم، از اون طرف بعل رو داریم که بخوایم ببریم بندازیمش توی نظریات جامعه شناسی سیاسی، میرسیم به مثلا با چیز میشه توضیحش داد، با تئوری پاتریمونیالیسم وبر میشه توضیحش داد که در واقع تضاد 2 مدل مشروعیت رو داریم اینجا میبینیم که یکی از سیستم‌های مشروعیت میشه گفت آقازادگیه یا اولیگارشی ارسی که بین ال و یم داره اتفاق میفته که قدرت بر اساس روابط خونی منتقل میشه و میبینیم حالا بعدن که یم اساساً لقبش میشه محبوب ال، فرزند مشروعشه، فرزند خونیشه درون سیستمه و یم اساساً به این اعتبار که از خون قدرت آمده نیازی نداره کارآمدیشو ثابت بکنه، صرفاً به خاطر ژن خوبش، به خاطر ژن ملکوتی و لابی با باباش مشروعیت داره که بیاد قدرت رو دست بگیره و بشه پادشاه جهان. از اون طرف اما بعل رو داریم که در واقع با شایسته سالاری و تکنوکراسی طرفیم در اون جبهه. اونجا از منظر پانتئون، از منظر دربار، بعل یه اوتسایدره، یه غریبه است، یه بیگانه است. اونجا توی متن‌ها در واقع ما میدونیم که بعل فرزند ال نیست، مثلا میدونیم پسر داگونه و داگون هم خدای کشاورزی توده های بیرونیه، در نتیجه کاملا چیز دیگه، کاملا اوتسایدر، ولی از اون طرف نماد کارآمدیه. چرا نماد کارآمدیه؟ اینجا گفتم که توی اون نقشه گفتم، موقعی که داشت نقشه رو میدیدیم خدمتتون گفتم اینو یادتون باشه که این که بعل خدای کشاورزی، مسئول کشاورزی مهم میشه اینجا بود، اونجایی که مهم میشه. چرا نماد کارآمدیه؟ به دلیل اینکه در یک اقلیم خشک با کشت دیمی که توی شام وجود داره،
اگر بعل نباشه بارانی نمیباره و کل تمدن داره نابود میشه اگر نباشه. اما قصر اولیگارشی خون از این کارآمدی داره احساس خطر میکنه. چرا؟ چون محبوبیت بعل در میان توده های کشاورز مشروعیت سنتی قصر ال رو داره به چالش میکشه. برای همینه که ال با یم تلاش میکنه که یه توطئه‌ای بکنه که نشون دهنده تلاش ساختار کهنه برای مهار و کنترل یک نیروی تکنوکرات و کارآمده که خارج از حلقه آقازاده ها رشد کرده و داره میاد قدرت دست بگیره. تقریباً همچین جانشینی و همچین نو شدن سیستم و تقابل سیستم قدیمی با سیستم جدید رو توی چیز هم دیدیم دیگه، توی اون انومالیش هم دیدیم، منتها اونجا یه شکل دیگه است، کارگروهی تره، اینجا توطئه ها شخصی تر و فردی تر و خصوصی تر میشه. حالا بعد اینکه ببینیم آیا چیز داره، مابعضای تاریخی داره. برای این دیدن مابعضای تاریخیش باید بریم همون سوالی که پرسیدم و یه نگاهی بندازیم، یه چکشی بزنیم که آقا کاتب در لوانت عصر مفرق چه میدید؟ لوانت همون در واقع عالم شرق، لوانت کلمه فرانسوی شرق دیگه. این آقای ایلی مالکو این داستان رو باید بریم یعنی تو تاریخی خورده دنبالش بکنیم که خیلی خلاصش رو من خدمت شما میگم. حدود 1300 پیش از میلاد باید ببینیم در اواخر عصر برنز اوضاع چجوری بوده؟ بحران زده بوده دیگه. اصلا اینکه کنعانیان هم پخش میشن و میرن جای مختلف و اینا تو اپیزود قبلی دیدیم که بحران از اون در واقع فروپاشی معروف عصر برنز داره اتفاق میفته، در نتیجه رو به زوال همه چی، رو به فروپاشیه. خب این آقای ایلی مالکو هم در دربار اوگاریت 2 تا پدیده خیلی عینی رو داره تماشا میکنه. یک، طغیان تکنوکرات ها رو داره میبینه، تکنوکرات ها و سرداران نظامی رو داره میبینه علیه پادشاه تنبل. یعنی توی اواخر عصر برنز پادشاهان سلسله های شام مثل پادشاه اوگاریت اینا خیلی هم ضعیفن، از اونور خب فاسدن، لابی مالی دارن میکنن، خیلی خیلی وضعیت فروپاشی دارن دیگه. از اون طرف جامعه داره یه طبقه جدید تو شکل میگیره، سرداران عرابران یا سرداران نظامی و تکنوکرات های تجاری. قدرت داره از انحصار دربار در میاد و یه طبقه قدرتمند داره تو جامعه شکل میگیره. جامعه، مردم به اصطلاح دارن قدرت میگیرن. اینا کیان؟ اینا کسایی هن که امنیت شهر رو در واقع تثبیت میکنن، شهر رو امن میکنن و از اون طرف که خیلی مهمم هست اقتصادم دارن میچرخونن. یعنی اقتصادم دیگه دست دولت نیست، اقتصادم دیگه میفته دست بازار و دست مردم. قصر اما چیکار میکنه؟ جلوی اونا رو میگیره و بهشون حق ورود به دایره ارشد قدرت رو نمیده، میبنده فضا رو و نمیذاره که اینا شریک باشن، سهیم باشن در قدرتی که قرار بوده دست حاکم باشه. ولی میگه خیلی خوب، حالا اون مردم جوابشون اینه که اوکی، نمیخوای ما توی قدرت و توی حاکمیت شریک باشیم، اصلا تو رو نادیده میگیریم و خودمون قدرت مستقل ایجاد میکنیم. که این آقای ایلی مالکو با نوشتن چرخه بعل داستان این طبقه کارآمد غریبه رو می نویسه که میخواد حق خودشو از یه پادشاه فرسوده تنبل به نام ال بگیره. از اون طرف یه پدیده دیگه هم که اونجا وجود داره و داره به وجود میاد، طبقاتی از مردم به نام اپیروها که یه اشاره‌ای فکر کنم توی اپیزود قبلی بهش کردم که این اپیروها، خود این کلمه اپیرو واژه عبرانی بعدن از این کلمه میاد. اینا کی یعنی اپیروها؟ اینا افراد کارآمد، جنگجو و ایزن اوتسایدری هن که از نظام مالیاتی و بوروکراسی قصر فرار میکنن، میرن تو کوهستانا گروهای چریکی تشکیل میدن که بعل در اسطوره عیناً رهبر آسمانی این چریک‌های اوتسایدره که به خاطر
که به خاطر به دست گرفتن قدرت، به خاطر در واقع اون تقابلی که با سیستم دارن، به ساختار رسمی قصر حمله میکنه. داستانهای مشابهی داریم، همچین چیزی گفتیم یکیشو، بله داستانهای مشابهش هم زیاد داریم که هم به لحاظ تاریخی هم به لحاظ اسطوره‌ای. ما در اساطیر هوری هتی گفتیم سرود اولیکومی رو داریم که دوبار حداقل در همین اپیزود راجبش صحبت کردیم که عیناً همین پلاتو داره. کوماربی پادشاه پیریه، از کارآمدی و پادشاهی تشوب یعنی خدای طوفان خشمگینه، برای کنترل و مهارش یه جنگ وکالتی رو راه میندازه که یه هیولای سنگی رو درست میکنه به نام اولیکومی، از دل دریا بالا میکشه تا تشوب رو منکوب بکنه. توی تاریخ واقعی بابل هم ما یه کودتای خیلی جالبی رو داریم، بلاز تاریخی میتونیم دنبالش بکنیم، ردشو بزنیم. در اواخر امپراتوری آشور، پادشاهان آشوری که در واقع اونجا هم میتونیم اینجوری توضیح بدیم که نظام سنتی و آقازادگی صلبی اونجا هم شکل گرفته، قدرت کارآمدی خودشون رو از دست میدن. اونجا نبوپلسر یه سردار کلدانی اوتسایدر و غریبه است. این نبوپلسر رو یه لحظه الان شک کردم که درست تلفظ کردم، حالا اگه اشتباه بود شما ببخشید، بعدن تلفظ درستش همینجا رو تصویر میذارم اگه اشتباه بود. از جنوب عراق بلند میشه، کارآمدی نظامیشو اثبات میکنه و آشور رو در هم میکوبه و سلسله بابل نو رو بنیان میذاره. از اونورم در اساطیر یونان هم ما پرومته رو داریم که پرومته نماد کارآمدیه، نماد تکنولوژی، آینده نگریه. زئوس پادشاه قصر المپه که از این کارآمدی و انتقال قدرت احساس خطر میکنه و اونو به صخره زنجیر میکنه تا قدرتش رو کنترل بکنه. در نتیجه اساساً این اثر هم یه واکنش میشه گفت قصه پردازانه، تثبیت کننده، مثل خیلی از اساطیر و در واقع آثار به طور کلی آثار مکتوبیه که بازتاب شرایط سیاسی اجتماعی دور و برشه. این در واقع مقدمه نسبتاً حالا مفصلی بود که احساس کردم باید بدونیم و راجع به این مباحث گپ بزنیم و بحثشو بکنیم تا وقتی که میریم سراغ داستان خیلی برامون معنیدارتر و جالبتر و روشن‌تر باشه همه چیز. تا اپیزود بعدی در تماسیم.